وقتی توی اروپا دعا جای تیغ جراحی رو گرفته بود، در شهر قرطبه مردی تیغش رو با علم تیز کرد. او را به نام ابوالقاسم زهراوی می شناختند و تمدن اسلامی پشتش ایستاده بود. تصور کن توی اتاق تاریک فقط نور چند شمع لرزان پیداست. مردی در سکوت با چاقوی جراحی در دست داره آماده میشه. نه برق هست، نه دستگاه، نه داروی مدر. اما قرار بیمار هیچ دردی رو حس نکنه. اون مرد 1000 سال پیش زندگی میکرد و دنیا هنوز بهش میگه پدر علم جراحی مدرن. در قرن 10 میلادی شهر الزهراء نزدیک قرطبه و در دورانی زندگی میکرد که اروپا هنوز درمان بیماران رو با خرافه انجام میداد. اما در دنیای اسلامی اندلس علم پزشکی داشت میدرخشید. زهراوی نه فقط دکتر بود بلکه استاد جراح، شیمیدان و مخترعی دقیق با حوصله عجیب بود. او بیش از 200 ابزار جراحی طراحی کرد، از تیغ و پنس گرفته تا قیچی‌های مخصوص زایمان. کتابش التصریف یه دایره المعارف 30 جلدی بود برای تمام شاخه‌های پزشکی. اروپایی‌ها بعداً همین کتاب رو ترجمه کردند و تا قرن‌ها توی مدارس پزشکیشون تدریس می‌کردن. بعضی از ابزارهایی که امروز توی اتاق عمل استفاده میشن هنوز از همون طراحی‌های زهراوی الهام گرفتن. ولی چیزی که همه رو شوکه کرد روش بیهوشیش بود. اون ترکیبی درست کرد از افیون، بنگ، خشخاش و داتورا. یه اسفنج رو به اون مایع آغشته میکرد و به بیمار میداد تا بو کنه یا بجوه. چند دقیقه بعد اثر تخدیری شروع میشد. بدن بی‌حس ولی زنده. این یعنی قرنها قبل از اینکه غرب اصلاً بفهمه بیهوشی یعنی چی. زهراوی همیشه تاکید میکرد جراح باید نیتش درمان باشه، نه نمایش مهارت یا قدرت. توی نوشته‌هاش پر از توصیه‌های اخلاقیه. اینکه با بیمار مهربون باش، ابزار رو تمیز نگه دار و از غرور دوری کن. این همون زاویه انسان محور علم بود که تمدن اسلامی به جهان هدیه داد. میراث زهراوی از قرن 10 تا امروز اومده، از اتاق عمل اندلس تا بیمارستان‌های مدرن. اون 1000 سال پیش جراحی میکرد و بیمارانش درد رو حس نمیکردن. ولی ما هنوز شگفتی کارش رو حس میکنیم. شاید زمان عوض شده باشه، اما روح علم یعنی همون کنجکاوی و جرأت شناخت هنوز ادامه داره. اون نشون داد علم میتونه از نور یه شمع شروع بشه ولی دنیا رو روشن کنه. دوستان عزیز، در صورتی که علاقه‌مند به تماشای بیوگرافی کوتاه از مشاهیر دنیا هستید، ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب بفرمایید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.